از سوئد با من تماس گرفت که برو این کار رو برام انجام بده، یعنی ابراهیم محمدی رو برام ترور کن. گفت چقدر میخواد؟ گفتم 300 میلیون. گفت 300 میلیون خب بهش بده، مشکلی نیست، میدیم. اون که تو بود نشسته و من نمیدونستم، اینجوری شلیک کردم. وقتی که کار تەواو بوو کارەکەیان تەواو کرد و زەنگیان داوە وتیان زەنگ بە بۆ مامەت پوڵەکەمان بۆ بنێرێ. منیش زەنگمدا بۆی وتی نا ئێوە نەتان کردیە کۆمەڵە کردی. بیش از 70% افرادی که ترور میکنه و شهید میشن خود مردم کردستان هستن. آمار ارقام اینو داره نشون میده. Behesht Cemetery in Iran's western city of Sanandaj. 1 month has passed since Mr. Mohammadi was killed, but his family still pays a daily tribute to him by gathering at his grave. Mr. Ibrahim Mohammadi, a 54-year-old farmer, like thousands of others, was a victim of an extremist group in Iran's Kurdistan province. He was shot to death on March 7, 2013. Just 10 days after his assassination, the perpetrators were identified and arrested. The deputy governor of Iran's Kurdistan province explains more. خب مرزهای استان کردستان مرزهای وحشی است. فرق میکنه با مرزهای دیگه. نیروهای نظامی، انتظامی، اطلاعاتی ما نمیتونن به فاصله هر 100 متر 200 متر بیان یه مأمور بذارن. خود مردم مرزنشین استان کردستان، مردمی که در حاشیه مرز هستن در روستا، اونا اطلاع رسانی کردن به نیروهای اطلاعاتی ما و نیروهای اطلاعاتی هم در حال اونا رو تحت نظر گرفتن و زیر ضربه قرار دادن. Confessing to their roles in hatching a plot against Mr. Mohammadi, the defendants also revealed their motives. After the completion of the court procedures, the Islamic Revolutionary Court in Sanandaj called for publicizing the case at an international level. The reason behind this decision was that those who orchestrated this crime were living in Europe. The plot to kill Mr. Mohammadi was drawn a few months ago at a small house in the border city of Marivan. It was triggered by a phone call from Sweden. مامۆم ناوی کەریم کاکیە، هە لە سوێدا، هە لە ناو حیزب تەشکیلات حیزبە. پارەکە زەنگیدا بۆ هیوا وتی ئیبراهیم محەممەدی هە لە بونگا و ئادرس دەقیقی ئەزانیەوە. ئادرسی دا هیوا وتی بڕۆ بیکوژە. دوایەوە 10 میلیۆن پوڵۆ پێیام و مانگانەیش پوڵۆ پێیام. اسم عموش کریم کاکیه، تو سوئد زندگی میکنه. اون یکی از اندام حزب دموکراته. میگفتش که برو تو مغازه با چاقو بزن، 4 تا چاقو بزن تو شکمش و بیا بیرون، کارت نباشه بدو فرار کن. منم شوخی میکردم میگم اما فکر کنم تو قرن بوق داری زندگی میکنی، الان کی وقت مونده بری تو مغازه تو رو روشن چاقو بزنی طرفو بکشی فرار کنی؟ همینجوری تموم میشه. The Democratic Party of Iran's Kurdistan is an extremist ethnocentric group with a separatist ideology. Although it carries a democratic name, the group's strategy revolved around armed struggles. The group's military stronghold is located in Iraqi Kurdistan, while its leaders live in European countries like Sweden and Germany. During the last 3 decades, the Democratic Party of Iran's Kurdistan has killed more than 2,000 civilians. بیش از 70% افرادی که ترور میکنه و شهید میشن خود مردم کردستان هستن. آمار ارقام اینو داره نشون میده. آمار متقن دست نیروهای نظامی، انتظامی، اطلاعاتی هست. این یکی هم افرادی که در هر حال به اشکال مختلف میان اخاذی میکنن. ما مردم ما در منطقه مرزی
در هر حال مردم گرفتاری هستند. مردم کردستان به جهت اقتصادی الانش هم علیرغم اینه که شاهد ارتقای اقتصاد و درآمد مردم به جهت معیشت بودیم، بازم شاید نسبت به برخی از استان‌هایی که کامل برخوردار هستن عقب هستن. میان اونا رو تحت فشار از اینا دارن میگیرن. این مردم خود کرد هستن، همه هم از برادران اهل سنت هستن. ضمن اینه که برای حزب فرقی نمیکنه، اما هیچ اولویتی نمیذارن برای اینکه بخوان کسی رو ترور کنن، مانشان رو از بین ببرن، غیر اهل سنت باشه. Hiva Dadafarin eventually accepted to plan a plot against Mr. Mohammadi. He tells his friend Khalil Shirzadi about his intention, asking him to procure a gun. من به این هیوا و بیان گفتم یه نفری هست اینجوریه. گفت چقدر میخواد؟ گفتم 300 میلیون. گفت 300 میلیون خب بهش بده، مشکلی نیست، میدیم. 300 میلیون میدیم. از گفت یه کاری خوب است که واسه یه درآمدی از تو هم مثل دوستت، مثلا تو هم مثل دوستت زندگی کن، یه چیزی واسه خودت داشته باشی که الان 24 سال سن داری، الان هیچی نداری. بعدن گفتم کارچی، اون گفت یه مرد است، بیا یه مسئله ناموسیه، بیا یه پولی خوبی بهت میدم، 50 تومانی بهت میدم، بیا اونو با چاقو بزن. In the end, Khalil and Hiva head for Iraqi Kurdistan to get part of the money Karim Kaki promised them. شب قرار گذاشتیم فرداش با هیوا رفتیم عراق که پولو بگیریم. رسیدیم اونجا ساعت 1:02 شد. هیوا زنگ زد به اون کریم، گفت امروز دیر، فردا براتون حواله میکنم. فرداش که رفتیم 4100 دلار حواله کرده بود. گفتم هیوا این چیه؟ هیوا به اسم هیوا حواله زده بودن و اومده بود. گفتم این چیه؟ گفت چه میدونم، کریم فرستاده. با کریم دوباره موبایل کریمو گرفت، با هم اونا جارو بس کردن و گوشی داد دست من. گفتم این چیه؟ و این که قرار من این نبود. و گفت من الان پول حاضر نیست، تا پنجشنبه براتون میفرستم، من مرد نیستم و چیکار میکنم چیکار الا و بیله اینا خودش ایزد. من گفت تا پنجشنبه براتون میفرستم. Himan Mustafai, a 24-year-old man from Marivan and a member of the Komala party, is assigned to kill Mr. Mohammadi. He was nominated for the mission by the Democratic Party of Iran's Kurdistan. Financial gain was the ulterior motive. But how Himan joined the Komala party is an interesting story in itself. تو خونه مشکلات داشتیم، مشکلات خانگی داشتیم. منم بلند شدم فرار کردم، رفتم تو کومله. وقتی که رفتم اونجا از خودشون مشکل داشتن، جدا شده بودن، چند تا چادر گذاشته بودن، چند تا اونجا چادر گذاشته بودن. رفتم ازم بازجویی کردن، سوال کردن، گفتن بچه کجا، از کجا اومدی؟ گفتم بچه مریوانم و اینو. گفت خب بیا. چند روزی اونجا بودم، ازم سوال بازجویی کردن واسه چی اومدی تو، از طرف کی اومدی تو؟ گفتم همینجوری از خونه فرار کردم اومدم اونجا. Himan manages to win the Komala's trust in a short time. His military training begins soon in Iraqi Kurdistan. یه روزی ساعت 3 زنگ یکی ما رو اونا که تازه اومده بودن که یک کلاش آوردن، گفت همینجوری بازو بسته میشه و اینجوری میتونه به شلیک کنه و چی دیگه. تا 3-4 ماه اونجا بودیم، چیز خوبی مثلا چیز نکردم. بعد 3-4 ماه گفتم بهشون میخوام که برگردم، مثلا نمیذاشتن. The Komala is an old party which came to being in Iranian Kurdistan. As a socialist party with a strategy of armed struggles, the Komala is after the separation of Kurdistan province from Iran. The party's main slogan is to defend the Kurdish people. That's why the bulk of its victims have been Kurds. The group's military stronghold is located in Iraqi Kurdistan, and its leaders are living in European countries, especially in England, Germany, and France.
عمده فعالیتشان اخاذی از مردمه، اخاذی به زور از روستایی‌های مردشین جهت بقای حیات خودشانه، اخاذی و پول گرفتن از قاچاقچیانی است که به هر دلیل در نوار مرجع ما نسبت به این امر پدیده شوم قاچاق اقدام میکنن. البته بحث قاچاق بحث تازه‌ای هم نیست، از قبل از انقلاب هم بوده و حالا هم هست، به مراتب کمتر شده. میخوام خدمتتون عرض بکنم که اصلا جایگاهی ندارن، کارشون شده همین. Now it's time to kill Ibrahim Mohammadi. Everyone knows his job. ئەوانیش هاتن بۆ ماڵێمە لە مەریوانە، منیش وتم بە هیوا بۆچی هاتنەوەتی کارەکەم وتیە بە ئەمان وتی هەنە ئەنجام یاین. یه دور زدیم اومدیم تو شهر، تو محله 25 بهش میگن، اونجا پیش میکانیکا ماشینش خراب بود، درست کردیم، تا این کارا را کردیم، از همون جلو بنگاه رد شدیم، نبود. رفتیم جلوی مغازه ساعت 11 و 12 بود، رفت خونه با وانتش، رفت خونه. ما اومدیم گفتیم بریم سر سرایه که از اونجا که ساعت 2:30 و 3 که میاد تو خانه باخ. رفتیم اونجا چای درست کنیم که نزدیک جاده بود، اونجا هم ببینیم که ببینیم میاد که ابراهیم یانه. یه دفعه فاروق گفت اومد. گفتم چی؟ گفت ابراهیم اومد. همین سر سرایه که نشسته بودیم پیدا شد. ما وسایل را جمع کردیم و 3 نفری رفتیم از کنار خانه باخی رد شدیم. رسیدیم اونجا دیدم ماشین جلو باخش زده، در خانه باخی هم قلف کرده بود. بعدن که رفتیم اونجا، رفتیم اسلحه رو آوردیم توی همین پاسگاه کوچکه، اون پاسگاه که خلوت بود، رفتیم اونجا اسلحه رو آوردیم. رفتم همون جایی که اسلحه قایم کرده بودیم، ایمن رو پیاده کردیم. صد متری از جاده دور بود. اسلحه و آورد، اومد دوباره تو ماشین، اسلحه و گذاشت تو کمرش و خودش رو آماده کرده بود. دوباره ما اومدیم طرف خانه باخی. هیمن گفت خب الان پیادم کن وقتشه. تمام کارا کردیم. ما ساعت 3:30 و نزدیک 4 بود، دقیقا نمیدونم چه ساعتی بود. منو پیاده کردیم، من و فاروق دوباره رفتیم طرف صوفیان. گفتم باید اومدم واسه آب که وقتی بلند شد یه جوری که صدا زدم
پشت کرد گفت چی آب چی واسه چی میخوای؟ گفتم یه 3-4 نفر اسمونی بالا نشستیم. اون گفت بهم آب خوردنی میخوای آب واسه چیزی دیگه؟ منم گفتم آب خوردنی میخوام. شیر باز کرد آب که بهم داد گفت دیگه چیزی نمیخوای؟ گفتم نه. صدا زدم گفتم آجی چای میخوام. گفت چی میری و برمیگردی؟ گفتم اومدم واسه چای. گفت خوبیه که بهت دوباره یکم رفتم بالا و برگشتم جلوی سیم وایسادم. اون برم 1-2 بار صدا زدم فقط رفته بود تو اتاق، عالی نشد. وقتی از اونجا اومدم تو از اینجا نشسته بود اون که گفتم قند میخوام. که تو بود نشسته و من نمیدونستم، اینجوری الکی شلیک کردم نگاش کردم اومد منو بگیره. من اومدم از اینجا فرار کرد. منم از اونجا فرار کردم اومدم اینجا. وقتی اومدم اونجا دیگه بهش چیز نکردم، دیگه نگاه نکردم، اینجوری که شلیک کرد. اومدم اونجا نگاه کردم اونجا که افتاده بود. 1-2 بار صدا زدم اصلا کسی اینجا نبود. ما رسیدیم سراحی ساقس، موبایل فاروق زنگ خورد. گفت با خدا ایمانه. گفتم خب جوابش بده. جوابش داد گفت ایمان بیایید همون جایی که پیادم کردی منو سوار کن. من رفتم خونه بیان کاکی و هیوای دادا فرید. بعد از 1 نیم ساعتی گوشی بیان زنگ خورد، گفت بهش خبر دادن که این مرده. من اون موقع فهمیدم که این کاکی ابراهیم مرده. الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم. من ساعت 3:30 بودم تو شهر. قرار شد با پدرم بریم یه کمی اسباب اساسی واسه باغ بخریم. ساعتای 6 شد. من دیگه خیلی دلاری گرفتم. گفتم میرم یه سری میزنم. تندی سوار ماشین شدم و اومدم جلوی باغ. رسیدم دیدم کابوت ماشین بالاست. اول خوشحال شدم، گفتم وانتیج اینجا حتما خودش هم اینجاست. دیگه من رفتم جلوتر دیدم کسی بغل ماشین نیست. اومدم نگران شدم، از در دیگه هولش دادم، درو هول دادم، رفتم داخل. دیدم پدرم افتاده و گفتم پدر جان کا ابراهیم تو رو خدا چی شد؟ بیا کردم رو سینه یه کمی خون اومده بود. دیگه منم هول شدم اونو کشیدم بغل ماشین سوارش کردم. دیگه خودم دونستم تو ماشین تموم کرده و بدنش سر شده، نفس نمیکشید. دیگه دونستم شهید شده. Bayan Kaki calls her uncle in Sweden, telling him that they have killed Mohammadi. She asks for the promised money. وقتی که کار توا بو کارەکەیان تەواو کرد و زەنگیاندا وتیان زەنگ بە بۆ مامەت پوڵەکەمان بۆ بنێرێ. منی زەنگمدا بۆی ژمارە حەساوی گەرەک و دوای 3 ساعتە دوارە زەنگمداوە بۆی وتم مامەوە پیاوە لە ئەرز 24 ساعتا پوڵەکەی گەرەکانە منیژە کوژێت. وتی نا ئێوە نەتان کردیە کۆمەڵە کردیە. Karim Kaki refuses to pay the money on the pretext that the one who killed Mohammadi was a member of their old rival, the Komale. Kaki believes that since Himan Mustafai was a Komale member,
the Democratic Party of Iran's Kurdistan cannot feel honored by the killing, so he will not pay the money. The deep-rooted antagonism between the Komale and the Democratic Party of Iran's Kurdistan has resulted in violent, bloody clashes between the two. Just in 4 years, between 1984 and 1988, more than 1,000 members on both sides were killed. Though the two parties share the same strategy, the antagonism has prevented them from achieving unity. A bullet is fired and a man is killed. Ibrahim Mohammadi falls victim to the extremism of the Komale and the Democratic Party of Iran's Kurdistan. He is killed because he defended his country during Saddam's invasion, an unforgivable sin in the eyes of the two parties. منعلم جماعة منعلم وردا دودانا كانش عزومز تلخ ماليتي نارحتين وقتی خوی بو خوشحال و سفر چون اولاد چون مشکل مع بو پیشاتیا مشکل معنوی لیر لازندگی من تلخوی. The court allowed the Mohammadi family to meet their father's killer, where the crime happened, in the presence of the court's representatives. The footage speaks volumes. ایجم چون دلها چون تو هادی قنی دابید و چای دابید و ویک و چای تان خورده چون دلها لرو تراد وردی بیتو تو او تیرته پیونه اورمان. خب تو چون او نیتر یعنی پست و پست فترتی بود تیری صلاح که جل رویه و نمازانی راوتی اشتیک از مسئله ناموسی این یکیت پیک بو منو کابرای که مسئله ناموسیه به با پول کو بینم کارمانه بو انجام با دیگه من اون قاتل پدرمو دیدم دوست داشتم ازش بپرسم که چرا تو این کارو کردی. پدرم این نان و نمکی که به تو داد و تو رو خوشحال کرد توی این آب داد چیز این خوراکی رو به داد چرا اونو ترور کردی؟ توی انسانیت نبود. این انسانیت نیست. من ایتلیو زنگ ما بو خلیل ایت من هر تنیا خلیل مناسی من لقى کسی ترا رابطم نبو خلیل و بس بچه حزبی نازن والله او حیج اصلا هیچ قصه که ملایم حیج اصلا هیچ باسی که نکرو بلای منو هر تنیا و شبو من حناویش من ازانی اصلا نمازانی چکار یا اصلا نم چند روزه کامل لقر یعنی ابو هیچ جوابی که نه دا اصلا هیچ قصه که نکرد لقام اصلا هیچ قصه که نکرد بیشن او کار سر او کار کرد اصلا هیچ که نه بود فهم وقتی که چون مدرو هاتم لیا دست با موبایل ماشین دو دانه ماشین لیا وسامونه چنه هوار مکن اصلا کس یعنی نکرد حالی نه ابو نام دنگ من دنه خاو هیچ نازن. Both the Komale and the Democratic Party of Iran's Kurdistan were founded in Kurdistan region during the reign of the Shah. They became very popular among the people of the region. But after the Islamic Revolution of Iran in 1979 and a change in power relations, they began to show non-democratic behavior. They started armed conflicts in the region and colluded with Saddam Hussein in his invasion of Iran. The result was a deep rift between the parties and the mass of people, a fact that manifested itself in the killing of Ibrahim Mohammadi. Now the two parties have to hire hitmen to execute their missions, since they have no chances of recruiting members from people anymore.
Behesht Cemetery in Iran's western city of Sanandaj. 1 month has passed since Mr. Mohammadi was killed, but his family still pays a daily tribute to him by gathering at his grave. Mr. Ibrahim Mohammadi, a 54-year-old farmer, like thousands of others, was a victim of an extremist group in Iran's Kurdistan province. He was shot to death on March 7, 2013. Just 10 days after his assassination, the perpetrators were identified. The reason behind this decision was that those who orchestrated this crime were living in Europe. The plot to kill Mr. Mohammadi was drawn a few months ago at a small house in the border city of Marivan. It was triggered by a phone call from Sweden. ماموم ناوی کریم کاکیه هل سویدا هل ناو حزب تشکیلات حزبه پارک زنی دا بو هیوا وتی ابراهیم محمدی هل بونگا و آدرس دقیقی ازانیو آدرسی دا هیوا وتی برو بیکوجا توی و 10 میلیون پولو پیام و مانگانیش پولو پیام. اسم ابوش کریم کاکیه تو سوئد زندگی میکنه. اون یکی از اندام حزب دموکراته. دموکرات میگفتش که برو تو مغازه با چاقو and arrested. The deputy governor of Iran's Kurdistan province explains more. خب مرزهای استان کردستان مرزهای وحشی است. فرق میکنه با مرزهای دیگه. نیروهای نظامی، انتظامی، اطلاعاتی ما نمیتونن به فاصله هر 100 متر 200 متر بیان یه مأمور بذارن. خود مردم مرزنشین استان کردستان، مردمی که در حاشیه مرز هستن در روستا، اونا اطلاع رسانی کردن به نیروهای اطلاعاتی ما و نیروهای اطلاعاتی هم در حال اونا رو تحت نظر گرفتن و زیر ضربه قرار دادن. Confessing to their roles in hatching a plot against Mr. Mohammadi, the defendants also revealed their motives. After the completion of the court procedures, the Islamic Revolutionary Court in Sanandaj called for publicizing the case at an international level. بزن 4 تا چاقو بزن تو شکمش بیا بیرون کارت نباشه بدو فرار کن. منم شوخی میکردم میگم اما فکر کنم تو قرن بوق داری زندگی میکنی. الان کی وقت مونده بری تو مغازه تو رو روشن چاقو بزنی طرفو بکشی فرار کنی. همینجوری تموم میشه. The Democratic Party of Iran's Kurdistan is an extremist ethnocentric group with a separatist ideology. Although it carries a democratic name, the group's strategy revolved around armed struggles. The group's military stronghold is located in Iraqi Kurdistan, while its leaders live in European countries like Sweden and Germany. During the last 3 decades, the Democratic Party of Iran's Kurdistan has killed more than 2,000 civilians. بیش از 70% افرادی که ترور میکنه و شهید میشن خود مردم کردستان هستن. آمار ارقام اینو داره نشون میده. آمار متقن. از سوئد با من تماس گرفت که برو این کارو برام انجام بده، یعنی ابراهیم محمدی رو برام ترور کن. گفت چقدر میخواد؟ گفتم 300 میلیون. گفت 300 میلیون خب بهش بده، مشکلی نیست، میدیم. اون که تو بود نشسته و من نمیدونستم، اینجوری شلیک کردم. وقتی که کار تمام بود کارگیان تمام کرد و زنگیان دا وتیان زنگ بابو محمد پولا که من بابو نری منی زنگم دا بوی وتی نه ایوانه تانکریه کاملا کردی. بیش از 70% افرادی که ترور میکنه و شهید میشن خود مردم کردستان هستن. آمار ارقام اینو داره نشون میده.